ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. هواداران و علاقمندان سلسله برنامه‌های شاهنامه خوانی واقفند که ما در گفتارهای پیشین داستان لهراسپ را برایشان خوانده بودیم و حالا رسیدیم به داستان پادشاهی گشتاسپ. اما چنان که پیمان کرده ایم قبل از خواندن هر داستان از شاهنامه باید فقره، قطعه، ستایشنامه از بزرگان مغرب و مشرق در حق حکیم فردوسی بیاوریم. این بار از مقاله علامه ایرانی سعید نفیسی که استاد افتخاری دانشگاه دولتی تاجیکستان بوده و همشعری در ستایش همریشگی ایرانیان تاجیکان سروده است پاره بیاوریم. استاد سعید نفیسی می‌فرماید: اگر در میان سخنگویان جهان از این کران خاور تا آن سوی باختر شاعری سزاوار عنوان شاعر ملی باشد فردوسی است و بس. فردوسی از سعدی و حافظ نیز با روح ایرانی بیشتر پیوستگی دارد. در گوشه و کنار این دیار بانگ مردانه او را میشنوید. از کاخهای زرندود گرفته تا بیغوله خارکن روستایی، از کوهسار پر از درخت تا دشت برهنه، از کوه و برزن شهر تا عزلتگاه بیابان، از دور آخرین بادگساران گرفته تا مجلس پیران حکمت شعار، همه جا جای فردوسی است. به همین جهت است که فردوسی در میان ملت ایران مقامی دارد که هنوز هیچ سراینده ای را در میان قوم خیش آن مقام فراهم نآمده است و شاید فراهم نگردد. فردوسی تنها شاعری نیست، بلکه 1000 سال است که فرمانروای روح ایرانی است. 1000 سال است که در دلهای مردم شهری و بیابانگرد، از پیر و جوان، از زن و مرد، از خردسال تا سال خورد پادشاهی دارد. این بود پاره از مقاله استاد سعید نفیسی، فردوسی و روحیات مردم ایران. و اینک شروع میکنیم به خواندن داستان پادشاهی گشتاسپ که 120 سال بوده است. گویندگان کمینه، گلنسا زمانی، ساربان، بیرنگ کهدامنی و نظام قاسم.
و خواب دیدن فردوسی دقیقی را. چنان دید گوینده یک شب به خواب، که یک جام می داشتی چون گلاب. دقیقی ز جای پدید آمدی، بر آن جام می داستان ها زدی. به فردوسی آواز دادی که می مخور جز به آیین کاووسی کی. که شاه گزیدی به گیتی که بخت، بدو نازد و تاج و دیهیم و تخت. شهنشاه محمود گیرنده شهر، ز گنجش به هر کس رسانیده بهر. از امروز تا سال 85 بکاهدش رنج و ببالدش گنج. و آن پس به چین اندر آرد سپاه، همه مهتران برگشایند راه. نبایدش گفتن کسی را درشت، همه تاج شاهانش آید به مشت. بدین نامه هرچند بشتافتی، کنون هرچی جستی همه یافتی. از این باره من پیش گفتم سخن، اگر بازیابی بخیلی مکن. ز گشتاسپ و ارجاسپ بیتی 1000 بگفتم، سر آمد مرا روزگار. گر آن مایه نزد شهنشه رسد، روان من از خاک بر مه رسد. کنون من بگویم سخن کو بگفت، منم زنده او گشته با خاک جفت. به بلخ رفتن لهراسپ و بر تخت نشستن گشتاسپ. چو گشتاسپ را داد لهراسپ تخت، فرود آمد از تخت و بربست رخت. به بلخ گزین شد بر آن نوبهار، که یزدان پرستان بد آن روزگار. مر آن خانه را داشتندی چنان، که مر مکه را تازیان این زمان. بدان خانه شد شاه یزدان پرست، فرود آمد آنجا و هیکل ببست. نشست اندر آن خانه بافرین، پرستش همی کرد رخ بر زمین. خدا را پرستیدن آغاز کرد، در داد و دانش بدو باز کرد. ببست آن در بافرین خانه را، نهشت اندر آن خانه بیگانه را. بپوشید جامه پرستش پلاس، خرد را بر این گونه باید سپاس. بیفگند یاره فروهشت موی، سوی داور دادگر کرد روی. همی بود 30 سال بیشش به پای، بدین سان پرستید باید خدای. نیایش همی کرد خورشید را، چنان چون که بد راه جمشید را. چو گشتاسپ بر شد به تخت پدر، که فر پدر داشت بخت پدر.
به سر بر نهادان پدر داده تاج، که زیبنده باشد به آزاده تاج. منم گفت یزدان پرستنده شاه، مرا ایزد پاک داد این کلاه. بدان داد ما را کلاه بزرگ، که بیرون کنیم از رمه میش گرگ. سوی راه یزدان بیازیم چنگ، بر آزاده گیتی نداریم تنگ. چو آیین شاهان به جای آوریم، بدان را به دین خدای آوریم. یکی نامور فرخ اسفندیار، شه کارزاری نبرده سوار. بشوتن دگر گرد شمشیر زن، شه نامبردار لشکر شکن. چو گیتی بر آن شاه نو راست شد، فریدون دیگر همی خواست شد. شهان جهانش همه باژ و ساو، بدادند و بر خود گرفتند تاو. به گیتی نماند از یکی نامور، که نامد به درگاه بسته کمر. به هر مرز بنشاند یک مرزبان، بدان تا نسازند کس را زیان. به هر کشوری نام گشتاسپ بود، که پور شهنشاه لهراس بود. جهان سر به سر گشت او را رهی، کزان روی گردید پیدا مهی. گزینش بدادند شاهان همه، به پیشش دل نیک خواهان همه. مگر شاه ارجاسپ توران خدای، که دیوان بدندی به پیشش به پای. گزینش نپذرفت و نشنید پند، اگر پند نشنید از او دید بند. از او بستدی نیز هر سال باش، چرا داد باید به هامال باش. پیدا شدن زردشت و پذیرفتن گشتاسپ دین او. چو یک چند گاه برآمد برین، درخت پدید آمدن در زمین. از ایوان گشتاسپ تا پیش کاخ، درخت گشنبیخ و بسیار شاخ. همه برگ او پند و بارش خرد، کسی کو چنان برخورد کی مرد. خجسته پیو نام او زردهشت، که آهرمنی بدکنش را بکشت. به شاه جهان گفت پیغمبرم، تو را سوی یزدان همی رهبرم. یکی مجمر آتش بیاورد باز، بگفت از بهشت آوریدم فراز. جهان آفرین گفت بپذیر این، نگه کن بدین آسمان و زمین. که به خاک و آبش برآوردم، نگه کن بدو تاش چون کردم. نگر تا تواند چنین کرد کس، مگر من که هستم جهاندار و بس. گریدون که دانی که من کردمین، مرا خواند باید
جهان آفرین. ز گوینده بپذیر به دین اوی، بیاموز از او راه و آیین اوی. نگر تا چی گوید بر آن کار کن، خرد برگزین این جهان خوار کن. بیاموز آیین دینی بهی، که به دین نخوب است شاهنشهی. چو بشنید از او شاه به دینی به، پذیرفت از او دین و آیین به. نبرده برادرش فرخ زریر، کجا ژنده پیل آوریدی بزیر. پدرش آن شهی پیر گشته به بلخ، که گیتی بدیل شندرون بود تلخ. سرانی بزرگ از همه کشوران، پزشکان دانا و کنداوران، همه سوی شاه زمین آمدند. ببستند کشتی بدین آمدند. پدید آمد آن فره ایزدی، برفت از دل بدسگالان بدی. پر از نور ایزد ببود دخمه ها، و از آلودگی پاک شد تخمه ها. پس آزاده گشتاسپ بر شد بگاه، فرستاد هر سو به کشور سپاه. پراگند گرد جهان موبدان، نهاد از بری آزران گنبدان. نخست آزری مهر بر زین نهاد، به کشور نگر تا چه آیین نهاد. یکی سرو آزاده را زردهشت، به پیش دری آزر اندر بکشت. نبشتش بر آن ذات سروی سهی، که پذرفت گشتاسپ دینی بهی. گوا کرد مر سرو آزاد را، چنین گستراند خرد داد را. چو چنده برآمد بر این سالیان، ببود سرو بالا ستبرش میان. چنان گشت آزاد سروی بلند، که بر گرد او بر نگشتی کمند. چو بالا برآورد بسیار شاخ، بکرد از بری او یکی خوب کاخ. 40 رش به بالا و پهنا 40، نکرد از بنه اندرو آب و گل. چو ایوان برآوردش از زر پاک، زمینش همه سیم و عنبرش خاک. برو برنگارید جمشید را، پرستنده ماه و خورشید را. فریدون ابا گرزه گاوسار، بفرمود کردن بر آن جا نگار. همه مهتران را بدان جا نگاشت، نگر تا چنین کامگاری که داشت. چون نیکو شد آن نامور کاخ زر، به دیوارها برنهادش گهر. بگردش یک باره آهنین، نشست اندرو کرد شاه زمین. فرستاد هر سو به کشور پیام، که چون سرو کشمر بگیتی کدام. زمینو فرستاد زیمن خدای، مرا گفت از اینجا بمینو برای. کنون جمله این پند من بشنوید، پیاده سوی سرو کشمر روید. بگیرید یک سر ره زردهوش، به سوی بتی چین برآرید پشت. به برز و فر شاه
با آیین پیشینگان من گرید، بدین سایه سربون بگروید. سوی گنبد آزرا رید روی، و فرمان پیغمبری راستگوی. پراگنده گفتارش اندر جهان، سوی نامداران و سوی میهان. همه تاجداران به فرمان اوی، سوی سرو کشمر نهادند روی. پرستش کده گشت از ایشان بهشت، ببستند درو دیو را زردهشت. بهشتیش خان ار ندانی همه، چرا سرو کشمرش خوانی همه. چرا کش نخوانی نهالی بهشت، که چون سرو کشمر بگیتی که کشت. نپذیرفتن گشتاسب باژ ایران ارجاسب را. چو چندی برآمد بر این روزگار، خجسته شد آن اختر شهریار. به شاه جهان گفت زردشت پیر، که در دین ما این نباشد هجیر. که تو باژ بدهی به سالار چین، نه اندر خور آید به آیین و دین. نباشم بر این نیز هم داستان، که شاهان ما در گه باستان به ترکان ندادند کس باژ و ساو. به ایران نبودشان همی توش و تاو. بپذرفت گشتاسب گفتا که نیز، نفرمایمش دادن از باژ چیز. پس آگاه شد نره دیوی از این، هم اندر زمان شد سوی شاه چین. بدو گفت کای شهریار جهان، جهان یکسره کهتران و مهان. بجا آوریدند فرمان تو، نیاید کسی پیش پیکان تو. مگر پور لهراسب گشتاسب شاه، که آرد همی سوی ترکان سپاه. ابا این همه دین دیگر نهاد، ره بت پرستی ز پس برنهاد. بکرد آشکارا همه دشمنی، ابا چون تو شه کرد آهرمنی. مرا 100,000 سوار است بیش، همه گر بخواهی بیارمت پیش. بیا تا شویم از پی کار اوی، نترسیم از جنگ و پیکار اوی. چو ارجاسب بشنید گفتار دیو، فرود آمد از گاه ترکان خدیو. از اندوه او سست و بیمار شد، ز شاه جهان پر ز تیمار شد. پس آنگه همه موبدان را بخواند، شنیده سخن پیش ایشان براند. بدانید گفتا کز ایران زمین، بشد فره ایزد و پاک دین. یکی مرد آمد به دین آوری، به ایران به دعوای پیغمبری. همی گوید از آسمان آمدم، ز نزد خدای جهان آمدم. خداوند را دیدم اندر بهشت، مرین زند و استا همه او نوشت. به دوزخ درون دیدم آهرمنا، نیارستمش گشت پیرامنا.
پس آنگه خداوندم از بهر دین فرستاد نزدیک شاه زمین سر نامداران ایران سپاه گرانمایه فرزند لهراسپ شاه که گشتاسپ خوانندش ایرانیان ببستش یکی کشتی اندر میان برادرش نیز آن سوار دلیر سپهدار ایران که نامش زریر همه پیش او دین پژوه آمدند و از آن پیر جادو ستوه آمدند گرفتند از او سر به سر دین اوی جهان پر شد از راه و آیین اوی نشستند در ایران به پیغمبری به کار چنان یافه و سرسری یکی سرو فرمود کشتن به دست به دین آوری راه پیشین ببست یکی مجمر آتش یکی نامه را نموده مر آن شاه خودکامه را بگوید که این زند و استا بود بدین آتش تیز استا بود یکی نامه باید نبشتن کنون سوی آن زده سر ز فرمان برون ببایدش دادن بسا خواسته که نیکو بود دادن آخواسته مرو را بگفتن که از این راه زشت بگرد و بترس از خدای بهشت مر آن پیر ناپاک را دور کن بر آیین ما بر یکی سور کن وریدون که بپذیرد او پند ما نساید همی پای او بند ما وریدون که نپذیرد از ما سخن کند تازه آیین کین کهن سپاه پراگنده باز آوریم یکی خوب لشکر فراز آوریم به ایران شویم از پس کار اوی برانیم در کشور آثار اوی برانیم از پیش و خوارش کنیم ببندیم و زنده بدارش کنیم نامه نوشتن ارجاسپ گشتاسپ را. بر این ایستادند گردان چین دو تن نیز کردند از ایشان گزین یک نام او به درفشی بزرگ گوی پیر جادوی سینه سترگ دیگر جادوی نام او نام خواست که هرگز دلش جز تباهی نخواست یک نامه بنوشت خوب و هژیر سوی نامور خسروی دین پذیر نخستین به نام خدای جهان شناسنده آشکار و نهان نبشتم من این نامه شاهوار چنان چون بود در خور شهریار سوی گرد گشتاسپ شاه زمین سزاوار گاه آن کی بافرین گزین و مهین پور لهراسپ شاه خداوند گیتی نگهدار گاه از ارجاسپ سالار گردان چین سوار جهانگیر و گردی گزین نبشتند در آن نامه خسروی نکو آفرین بر خط پیغوی که ای نامور پور شاه جهان فروزنده تخت شاهنشهان سرت سبز باد و تن و جان درست مبادت کیانی کمرگاه سست شنیدم که راه گرفتی تباه به خود روزی روشن بکردی سیاه
بیامد یک پیر مردم فریب، تو را دل پر از بیم کرد و نهیب. سخن گفت از دوزخ و از بهشت، به دل تندرون تخم زفتی بکشت. تو او را پذیرفتی و دینش را، بیاراستی راه و آیینش را. بیفکندی آیین شاهان خویش، بزرگان گیتی که بودند پیش. تبه کردی آن پهلوی کیش را، چرا ننگریدی پس و پیش را. تو فرزند آنی که فرخنده شاه، بدو داد تاج از میان سپاه. تو را برگزید از گزینان خویش، ز جمشیدیان مر تو را داشت پیش. چنان همچو کیخسروی کینه جوی، تو را بیش بود از کیان آبروی. بزرگی و شاهی و فرخندگی، توانایی و فر و زیبندگی. درفشان و پیلان آراسته، بس لشکر و گنج پرخواسته. همه بودت ای نامور شهریار، همه مهتران مر تو را دوست دار. همه تافتی بر جهان یکسره، چو اردو بهشت آفتاب از بره. ز گیتی تو را داده شاهی خدای، مهانت همه پیش بوده به پای. نکردی خدای جهان را سپاس، نبودی بدین پروری ره شناس. از آن پس که ایزد تو را شاه کرد، یک پیر جادود بیراه کرد. چو آگاهی این سوی من رسید، به روزی سپیدم ستاره پدید. نوشتم یک نامه دوستوار، که هم دوست بودند هم نیک یار. چو نامه بخوانی سر و تن بشوی، فریبنده را نیز منمای روی. مران بندها از میان باز کن، به شادی می روشن آغاز کن. میفکن تو آیین شاهان خویش، بزرگان گیتی که بودند پیش. اریدون که بپذیری این نیک پند، ز ترکان به جانت نیاید گزند. زمینی کشانی و ترکان و چین، تو را باشد آن همچو ایران زمین. به تو بخشمین بیکران گنج ها، که آورده ام گیر با رنج ها. نکو رنگ اسپان با سیم و زر، به استام ها در نشانده گهر. غلامان فرستند با خواسته، نگارانی با جعد آراسته. وریدون که نپذیری این پند من، بسایی گران آهنین بند من. بیایم پس این نامه تا یک دو ماه، کنم سر به سر کشورت را تباه. بیارم سپاه ز ترکان و چین، که بنگاهشان بر نتابد زمین. بیانبارم این رود جیحون به مشک، به مشک آب دریا کنم پاک خشک. بسوزم نگاریده کاخی تو را، زبون برکنم بیخ و شاخی تو را. زمین تان سراسر بسوزم همه، تنان تان به ناوک بدوزم همه. از ایرانیان هر کی مرد است پیر، کنمشان یکایک در آنجا اسیر. از ایشان نیاید فزونی بها، کنمشان همه سر ز تنها جدا. زن و کودکان را بیارم ز پیش، کنمشان همه بنده در شهر خویش.
زمین تان همه پاک ویران کنم، درختان ابا بخطان برکنم. بگفتم همه گفتنی سر به سر، تو ژرف اندرین پند نامه نگر. پیام فرستادن ارجاسپ گشتاسپ را. چو پرداخت از نام دستور شاه، به پیشش همه مهتران سپاه. فرازش نوردید و کردش نشان، بدادش بدان پیر جادو فشان. بفرمودشان گفت بخرد بوید، به ایوان او با هم اندر شوید. چو او را ببینید بر تخت و گاه، کنید آن زمان خویشتن را دوتا. بر آیین شاهان نمازش برید، به پیش و پس تخت او منگرید. چو هر دو نشینید در پیش اوی، سوی تاج تابنده دارید روی. بگویید پیغام فرخش را، از او گوش دارید پاسخش را. چو پاسخش را سر به سر بشنوید، زمین را ببوسید و بیرون شوید. شد از پیش او کینه ور بی درفش، سوی بلخ نامی کشیدش درفش. ابا یار او خیره سر نام خواست، کز او بفکند آنکه او نام خواست. چو از شهر توران به بلخ آمدند، به درگاه او بر پیاده شدند. پیاده برفتند تا پیش اوی، بدان آستانه نهادند روی. چو رویش بدیدند برگاه بر، چو خورشید بود از بر ماه بر. نیایش نمودند چون بندگان، به پیش کیان شاه فرخندگان. بدادندشان نامه خسروی، نوشته بر او بر خط پیغوی. چو شاه جهان نامه را باز کرد، برآشفت و پیچیدن آغاز کرد. بخواند آن گرانمایه جاماسب را، کجا رهنمون بود گشتاسپ را. گزینان ایران و اسپهبدان، مهان جهان دیده و موبدان. بخواند آن همه موبدان پیش خویش، بیاورد استا و بنهاد پیش. پیمبرش را خواند و موبدش را، زریر گزیده سپهبدش را. زریر سپهبد برادرش بود، که سالار گردان لشکرش بود. جهان پهلوان بودش آن روزگار، که کودک بود اسفندیار سوار. پناه جهان بود و پشت سپاه، نگهدار کشور سپهدار شاه. جهان از بدان ویژه او داشتی، به رزم اندرون نیزه او داشتی. چنین گفت گشتاسپ با مهتران، بزرگان ایران و کنداوران. همان با سپهدار فرخ زریر، به فرخنده جاماسپ پیر دلیر.
که ارجاسپ سالار توران و چین یکی نامه کرده است زیمن چنین. بدیشان نمودان سخنهای زشت که نزدیک او شاه توران نبشت. چه بینید گفتا بدین اندرون، چه گویید این را سرانجام چون؟ چه ناخوش بود دوستی با کسی که بهره ندارد ز دانش بسی. من از تخمه ایرج پاکزاد، وی از تخمه تور جادو نژاد. چگونه بود در میان آشتی، ولیکن مرا بود پنداشتی. کسی کش بود نام نیکو بسی، سخن گفت بایدش با هر کسی. پاسخ دادن زریر ارجاسپ را. همانگه چو گفت این سخن شهریار، زریری سپهدار و اسفندیار کشیدند شمشیر و گفتند اگر کسی باشدند در جهان سر به سر که نپسندد او را به پیغمبری، سر اندر نیارد به فرمانبری، نیاید به درگاه فرخنده شاه، نبندد میان پیش زیبنده گاه، نگیرد از او راه و دین بهی، مر این دین به را نباشد رهی، به شمشیر جان از تنش برکنیم، سرش را به داری برین برکنیم. سپهدار ایران که نامش زریر، نبردد دلیری چو درنده شیر. به شاه جهان گفت کی نامدار، چی دستور باشد مرا شهریار، که پاسخ کنم جادو ارجاسپ را. پسند آمدین شاه گشتاسپ را، هلا گفت برخیز و پاسخش کن، نکالی تگینانی خلوخش کن. زریر و گرانمایه اسفندیار، چو جاماسپ دستور فرخنده کار. ز پیشش برفتند هر سی به هم، شده رخ پر از چین و دلها دژم. نبشتند نامه به ارجاسپ زیشت، همان در خوری او کجا او نوشت. زریری سپهبد گرفتش به دست، چنان هم کشاده ببردش نبست. سوی شاه برد و بر او بر بخواند، جهاندار گشتاسپ خیره بماند. ز دانا سپهبد زریری سوار، ز جاماسپ و از پورش اسفندیار. ببست و نوشت از برش نام خویش، فرستادگان را بخواندند پیش. بگیرید گفتا بر او برید، مگر زین سپس راه من نسپرید. بدای ماه ریدون که خواهد خدای، بپوشم بزرگ آهنینه قبای. به توران زمین اندر آرم سپاه، کنم کشوری گرگ ساران تباه. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی